درون دفتر رفته هر جای خوراک بود تو اونجی خودمون چیرم بیگرنه دیگه. السلام علیکم دوستان، امیدوارم جور صحتمند و سلامت باشین. سامود امام برای کلان هستیم، علمدار رود و پیش از افطاری هسته. شما خبر هستین جلوس شهادت مولا امام علی علیه السلام علمدار رود برو میشه دی انشالله مور بیننده باشین تا آخری را و دوستای منبرگاه کلان کسته بنده دوستای افطاری تیار کرده. سلام علیکم دوستان، امیدوارم جور و صحتمند و سلامت باشین. خوش آمدین در یک برنامه نو از ما از وایس اف زارا نیوز یوتیوب. تمام شما خوش آمدید و من میگم دوستای امشب ما موجود هستیم در علمدار و اینجا در سلسله شهادت امام علی علیه السلام جلوس برشده و اول جلوس است ان شاء الله تا آخر قد از ما باشین و جای نرین و این برنامه از ما را شما میتونین که از بله وایس اف زارا نیوز بیننده باشین دیگه. امید منم که تا آخر مورا بیننده باشین و جایم نرین، قد از ما باشین انشالله تا آخر. That's it.
माशाल्लाह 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 मातम हम
بيجرين دقيقة علي بسم الله كذا صبر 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 إبرار جاب غيره يا مردم ما